سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما داریم میریم به یکی از اقتصادی ترین و بهترین فروشگاه‌های زنجیره‌ای داخل تهران، فروشگاه اتکا که قیمتاش خیلی مناسبه. میخوایم بریم ببینیم که امروز قیمت مواد غذایی و یک سری کالاها تو ایران چقدره. این ویدیو میدونم که خیلی مناسب افرادی هستش که مدت‌ها ایران نیستن و توریست‌هایی که میخوان به ایران سفر کنن و دوست دارن که از قیمت‌ها باخبر بشن. بریم قیمت‌ها رو با هم دیگه ببینیم. ما سعی میکنیم که در واقع قیمت کالاهایی رو بهتون بگیم که روزانه مردم باهاش سر و کار دارن و مصرف بیشتری دارن. فکر میکنم که قیمت اینا رو بگیم خیلی میشه در واقع مقایسه بهتری انجام داد و قیمت ها هم دستتون میاد که چقدر میشه. از اینجا شروع کنیم. قیمت روب گوجه فرنگی خب انواع مختلفی داره. 48,600 قیمتش هستش که میشه حدود 80 سنت. من قیمتم به دلار میگم که مخاطبایی که از کشورهای مختلف نگاه میکنن هم متوجه قیمت ها بشن. قیمت آب میوه با تخفیف 68,400 که میشه حدوداً $1.20. قیمت زیتون با تخفیف حدوداً 100,000 تومان شده، میشه حدوداً $1.70. قیمت غلات صبحانه با تخفیف 73,000 تومان هستش. اینجا هم بخش انواع روغن ها هست، روغن کنجد و آفتابگردان و روغن های سرخ کردنی. انتخاب خیلی سخته که بخوام یکی رو انتخاب کنم بهتون بگم. مثلا قیمت این روغن رو ببینیم، روغن آفتابگردان 97,000 تومان هست، میشه حدوداً $1.70. قیمت چای هم بهتون بگیم بد نیست. این چای قیمتش 279,000 تومان هست که فکر کنم برند بین المللی باشه، میشه حدوداً $5. چای گلستان هم که یک چای ایرانی هست 310,000 تومان. تقریبا قیمتاشون تو رنج $5 میشه. قیمت نسکافه هم ببینیم 260,000 تومانه، مولتی کافه میشه حدوداً $4. دوستای عزیزمون خیلی ممنونم، همیشه ما حمایت میکنید. حتما به ما بگید تو قسمت کامنت ها که قیمت این کالایی که الان تو این ویدیو داریم میگیم توی شهرتون، کشورتون چقدره. خیلی میتونه هم برای ما و هم برای کسایی که از کشورهای مختلف میبینن یه اطلاعات خیلی جالب و کاملی باشه که بتونیم از این طریق قیمت ها رو توی کشورهای مختلف هم ببینیم که چقدر میشه مقایسه کنیم و فکر کنم که خیلی در واقع ایده خوبیه. اینجا مغز گردو و فندق و کشمش و اینا هست. قیمت 1 کیلو مغز گردو خوب 550,000 تومانه. این مغز گردو که دارید میبینید میشه حدوداً $10. قیمت مغز فندق هم هر کیلوش 1,200,000 تومانه، میشه حدوداً $20. اینجا هم انواع برنج ها هستش. خب برنج ایرانی هست نداره تو دنیا. قیمتاش هم مختلفه، از کیلوی 70,000 تومان من دارم میبینم تا 120,000 تومان قیمت برنج ها هستش. حالا کیفیتاش متفاوته، بین حدوداً $1.20 تا نهایتاً $2 قیمتش میشه. قیمت ماهی هم ببینیم
این ماهی هر کیلو 190,000 تومان. این هم ماهی جنوب ایران هستش که هر کیلو 410,000 تومانه. خیلی خوشگل ماهیه، یک کیلویی 410,000 تومان. این هم ماهی شیر خلیج فارس هستش که کیلویی 550,000 تومان یا حدود $10 میشه. بریم بخش حبوبات. قیمت حبوبات هم بهتون بگیم. حبوباتی که بیشتر استفاده میشه مثلا عدس، در واقع این بسته 100,000 تومانه، یا لوبیا چیتی این بسته 124,000 تومان هستش. قیمت لپه 87,000 تومانه، میشه تقریبا $1.50. ماکارونی هم خیلی مخصوصا تو ایران استفاده زیاد داره و اینکه حالا قیمتشو دارم نگاه میکنم برندهای مختلف، یه چیزی حدود 25,000 تومانه هر بسته، میشه 40 سنت. و اینکه تقریبا رنج قیمت ماکارونی تو ایران همینقدر هستش. سس گوجه فرنگی هم اینجا ببینیم 400 گرمیش 31,000 تومانه، میشه حدوداً 50 سنت. یک بسته خمیر لازانیا قیمتش 53,000 تومانه، میشه کمتر از $1، حدوداً 90 سنت. اینجا هم بخش فرآورده های گوشتی کالباس و سوسیس. قیمت سوسیس ها رو دارم نگاه میکنم، خب انواع مختلفش یه چیزی بین 300,000 تومان هست هر کیلو تا 600,000 تومان که میشه حدوداً در واقع چیز بین 5 تا $10. انواع پنیرها هم که اینجا قیمتاشو دارید میبینید، از 120,000 تومان هست تا 340,000 تومان. این پنیرهای محلی هست، بین $2 تا $6 هم قیمت پنیره. اگه ایران اومدید حتما بهتون پیشنهاد میکنم که ترشیجات ایرانی رو امتحان کنید که ببینید انواع و اقسام مختلف داره و فوق العاده خوشمزه است. قیمتش هم بین 60 70 100,000 تومان اینها هستش. بین $1 تا $2 میتونید ترشی خوشمزه ایرانی هم امتحان کنید. اینجا هم که انواع شیر هست، شیر هم قیمتشون بالا مشخصه، 29 تقریبا 30,000 تومانه، میشه حدودا 50 سنت میشه قیمتش. ایران در واقع میتونم بگم مهد لبنیات، ماست و انواع پنیر اینا خیلی زیاد هست. اینجا مثلا من این ماست رو قیمتش دارم نگاه میکنم 60,000 تومانه، حدوداً $1 هستش. و اینکه ماست یونانی قیمتش 75,000 تومانه، ماست کوچیک هم بخواین 45,000 تومان، میشه کمتر از $1. انواع اقسام پنیر و لبنیات رو اینجا میتونید ببینید و حالا من میخوام قیمت رو بگم، میخوره برام سخت میشه که کدوم انتخاب کنم، ولی تقریبا رنج قیمتاش یکیه. این پنیرم قیمتش 47,000 تومانه که حدوداً
همون میشه 70-80 سنت. قیمت مرغم بهتون بگم، این مرغ 2 کیلو هست تقریبا، قیمتش هم 288,000 تومنه. ران مرغ میشه حدوداً $5. تخم مرغم قیمتشو ببینید 12 تایی حدوداً 58,000 تومنه که میشه $1 حدوداً. میگم ما سعی میکنیم مواد غذایی که به طور روزانه استفاده میشه رو تقریبا قیمتشو بگیم. امیدوارم که این ویدیو براتون هم تا اینجا مفید بوده باشه. قیمت یه شکلات صبحانه برند ایرانی هم ببینیم، مثلا فرمن که یک برند خوبی هست، 131,000 تومنه قیمتش، میشه حدوداً $2.10 ما همیشه سعی میکنیم ویدیوها تنوع خوبی داشته باشه، از مکانهای دیدنی و موزه ها بگیرید تا خیابون ها، و سعی میکنیم قیمت ها هم بهتون بگیم، چون میدونم که خب خیلی کسایی که میخوان بیان ایران شاید اطلاعات کمی از قیمت ها داشته باشن و اینجوری خب فکر کنم یه ویدیو خیلی مفیدی بشه برای افرادی که خیلی وقت ایران نیستن و برای توریستایی که میخوان بیان ایران بدونن که چقدر باید حدوداً هزینه کنن. و ما هم سعی میکنیم که این ویدیو رو با حمایت‌های شما بسازیم که امیدوارم براتون هم مفید بوده باشه. قیمت یه مایع نرم کننده لباس هم ببینیم، 45,000 تومنه، میشه حدوداً 80 سنت. قیمت صابون هم ببینید، صابون 6 تایی 53,000 تومنه، کمتر از $1 میشه حدوداً 90 سنت میشه. اینجا هم بخش شامپوها هستش. خب شامپوی برندهای ایرانی رو بخوام بگم قیمتشو، حدوداً بین 60,000 تومن تا 70,000 تومنه، حدوداً $1 میشه. شامپوی بدن هم قیمتی تفاوتی نداره، همون حدود 50 تا 70 تومن میتونید یه شامپوی بدن هم با برند ایرانی پیدا کنید. اینجا بخش مسواک هست. مسواک ها خب انواع اقسام مختلف داره، دارم نگاه میکنم یه چیزی بین مثلا 52,000 تومن داره تا حدودا 90,000 تومن، میشه $1 تا $2. خمیر دندون هم قیمتاش کمتره، تقریبا 28,000 تومن 30 تومن داره تا 60 تومن، حدود 50 سنت تا مثلا $1. برای آخرم یه قیمت دستمال کاغذی هم ببینیم. دستمال کاغذی 2 تایی حوله‌ای 26,000 تومنه، حدود 40 سنت. دستمال توالت 4 تایی هم 51,000 تومنه، کمتر از $1 میشه. و اگر دستمال تکیه‌ای برای حالا پذیرایی هم بخواین 32,000 تومنه، میشه حدوداً 50 سنت. دوستای عزیزم، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونم که تا آخر ویدیو رو نگاه کردید. خیلی ممنونیم که همیشه از ما حمایت میکنید. امیدوارم که
این ویدیو براتون مفید بوده باشه و لذت برده باشید. حتما نظرتون رو چه راجع به قیمت ها چه راجع به ویدیو تو قسمت کامنت ها به ما بگید که خیلی برامون مهمه. براتون هم هر جا که هستید بهترین ها رو آرزو میکنیم. تا ویدیو بعدی از ایران زیبا، خداحافظ.